دو ایده چی نیمه من نجاران کنه و ما بگو. ایش. من نیامتش موقع نیست اصلا. ازشی کنه خودی پیشنهاد دادیم. هر کاری چون راضی نه. راه چی نزدون یارم بیسونش. بیشتر نوید. ستار خدایش ره. تو گوی. وما رسید امیر. منتظرم جغرم با وسیله بریم بالا. وسیلت. 10 سال و میخوده لو وسیله. خب من قرار نبیخمو بیای میرو. ما وقتی گم به تا بیم دومن یگوین اونم تابران دوم بازدن دوم بگردم. خب قرار بیان دومن دزدن دوم 30 سنه. خدا هیچ کاری نیست چی را انجام بدیم. همین داخل که بشین واسه مونو زنده بود تمام برام سر. خب من دوش با طرف نذارم. من او قضیه نباید نگفت. او قضیه نبا برای آزمایش بیه. همین تو الچین نیمی. خب ما خب بسیار خوم نیگون. دوی دورم روز خوش ونگو. ایتی نبی خود دو ایده چی نیمه من نجاران کنه و ما بگو. خب احتمال دارم. من 100% خود نگم. نگ احتمال دار. همین قشنگ وام گو. احتمال که بس داره بود 0. دوش با حرف دارم. گویی حرفی نه. دوباره اون روی حرف ایزنی. سینا سخت چیکار قبول کنم گزنده داشته. تو فشی کنی مثلا در روده مازر کنی یا بس کنی آرامش دم بخیر ولی ایتون نیست. او دویش که میشناسون نیستن. مثلا شب تایی با هم زندگی کنی. قشنگ زندگی مونه کنی. نیبویش که اعتماد کنی. داخلی در زمانه ایش کنی. خب من نیخوام از دوی ما بود. سرگذشت هم از دوی ما بود. الان با اون میتونم طلاقش دارد. من نشست 1000 تا فیش 1000 تا بدبختی داشت. نیخوام تو زندگی کنم. خستی من سخته ولی باش سناریو. شاید قبلش به تا برن آزمایش ژنتیک بریم چند تا گوسفند بفروشیم همین صبح برن آزمایش دیدیم. فیلم چه جور بود آزمایش میگیرن. ایران آزمایش ژنتیک دیدیم جوابش هم زیاد. یه روز دو روز بعدش. خب چه فرقی داره؟ زا آزمایش بیا همین حرف ایزان دوی دار. خب فرق نیکنه. ده مطمئنی بون که ایبو بس داره بون یا نیست. همین گون دوی دار خوش فهم گو. اصلا نیازی هم آزمایش ژنتیک نیست چه بفهمه. خوش فهم گو. گت این مریضی نداری. اصلا ممکنه بسیار تا همین سنو بود. نیتایشی حامله بود. اون زن دوم جغله منو ما داره یه سال دیگه تا ما دیگه. براتا. حالا صبح بیچ تو همون نگفتی. زهران همون نگفتی. نخواستم ناراحت کنم ولی دیرم قبول نکنیم فشی کنیم فقط بخاطر کارون گنده بعد بگم حقیقت. چطور؟ امیر
باز امیر دوش رفتن توزینه ایران باش صحبتی کنم از اون رو رفته تا برنتش من نیامتش مهم نیست اصلا. کسی زری نیست با خطر ببینی که خم اول با کرا بینا شو برن با دور کو خوش حرف بزن و مگه خالا برای تبری و شاق قول نکنی تا خون قشنگ برن باش صحبت کن میگم اصلا این حرف مزه میگم نمیخوام که زنده داشته امیر خمو حرف المنزلی خم وقتی گون نیبو بس داره میترسم ولکنم برم خود برفتی سراغ زنده ولی نخواستم و دستت برم سی من سخته ولی ده ای تصمیم مجرفتم با پاش بوست و حالا من نیستم روی نیست بیام تلویزیون بگم خريت تسني سخي مثلا سكني کار غیر قانونی خنی خیلی تکان شرایط خمو فرق دارم مثل بقیه نیست چه مثلا بود تازن یه زانی هاسته مخوام خواستم بس هم بابا عقل تصمیم بیشتر سی آینده مون شاید تا زنده مو هم بهتر بود خود برو باید صحبت کن خمه دوش باش صحبت چون زینگه ایش ناسون دوره یا هونمون رفت و اومد داریم باش راحتم گبا کرا ببینم اوسو با دوار صحبت کن خواستم خون باش حرف بزنم گلانی خاطر باش صحبت کنی خون وش نزدیکتر و وشی کم همه سینه نیا همی رو خوش زینه آه. نو دوش که خمیرم گون خبرم که آدرسونمون ندامش دنونو ایا یانی ولی خود صحبت کنی به نظرم بهتر بود فشی کنی نیخه خود ای تو هم رفتار کنی شاید در قبول نکنی نونو خدا باید کنی اونشون نزدیچه میگم برای سریشو بزنم نونو ما هیچی وزنم نیرد هر کار خودتان داریم ای تو نیبو هر کاری من انجام برم خود باقشم روی پاشو صحبت کنی تو فش کنی تو راضی نیستی هرچند بو وش بری خیر میگم برو بنا همون رو نه تا برم باش صحبت کن مشکل نه نه زینه که خون خبر تکنان دارم برم یا مرا آقا گوشم میجوره این صحبت رو ادامه کن نی بود چون نمیتونم قبول کنم خیلی سیم سخت خود سنش سخته میخوام این تصمیم مجرفت خیلی فکر کردم یه ها خیلی تصمیم من نجرفتم از همون روز تالای بش فکر کنم شام مسخره بود یا مثلا بگو سیسی ای تصمیم مجرفتی ولی آنم و عقلش فکر کنی فهم درست خود هم بشی فکر کن تصمیم تا بشی یه دقیقه نگوی های دقیقه بگوی نه علاقه برای سرشو بزنیم من همون رو یا نه خیلی گنگ خون خبر تکنم اصلا برم یا مرا تو خواه خبرت چی داری وش گفتم و اترسی بیو همیر خب باش
بالون آقا آزمایش ژنتیک چند بار بدیم اینه خیلی آزمایش. نگون تا همین اون روز اندازه پیاب داد چند تا گوسنده بره صبره می آزمایش ژنتیک گفت تا زنده پیاب داد چند تا گوسنده بفروشیم خب باش حتی مشکلت آزمایش باش، آزمایش انجام میدی. آزمایش اوست یه چی دویته نباید برین سرازنده امیری آزمایش نشونیدی که اس بیماری مثل اصلا ربطی هم و این آره اینه دویدو خوش تشخیص دا. ای طوری خدا آزمایش ژنتیک شد چه درد مخه خیلی هم دویدو که مثلا اس بیماری تا تشخیصی ده چیز مثلا تو دارویلی بنیستین سید اینه معمول روی مشه نگو. حالا باز چه کنیم من نمو اصلا باز چه کنم من سرما دردم ما فقط وقتی خواهم بشینی قشن فکر کنی خب فکر چه کنم ما الان چه فکر کنم من از جوش دارای چند روش فکر کنم سرما دردم دونو سخته. انجام تا بس میگه آقا خمره رو قشن رفتار کن. نه برو داخل او وسیله دادن خواهید داری
آقا دنی خبره دنبال مادر بزرگ جهادی؟ دوش پرسش هم روستاش کس از من خبری وشون آسته نونو بانکو شاید اصلا هادی رو پیدا کرده ولی خبره ته زینه یانی ره تا پانتش نگیست اون رو خواستم برام کو هیچ اصلا گوسنگله برام کو یا خورده طالبان اون رو خیلی اعصابم خوبه خیلی ناراحتم دوباره سردرد کوش شروع بود من میخوام تا حالت بهتر رو بود و تنگو گوی تصمیم میشه خونگی رو با تعفش بسیسه تصمیم حالا تو برو باش صحبت کن من از نظرش سن ارخواست زمان بگو تا من بیام اجرا خیلی تا باش برن و دیگه خود بیه بهتره چون دوش اوزینش یه پرسشی که سیچه خوش نامد من کسی کرامو میخوام وش نگفتم قضیه نه نه حالا خبره من همون نیانه اصلا بیام بگوی تا اون برا هونش رو می نزدیکه همیشه برا نه تا سر درست نیم خیلی درسته سایی؟ نه هکه دیگه حقیقت وش بگم میگم سی کرامو میخوام ولی با اونچه مثلا اوزینش میریز و خب باید حقیقت تش بگو اگه تش نبود هیچ قبول نیست فکرم ولات آن رو پا وش بگم همه سی منشی بگم بیاد سایی الان برا وش بگم چه اوزین نه مرسی خودی دنیاش بکن اگه چیزی خوش نامه بکن چه بگو خشن یا بگو من باید صحبت کنم من هم میرین یا نه داد سی هم می نوردمش نه با این داخل درستش کن باد نیله میشه که شما موداخ تو نمیخواد کنی تو یه تو باز رو آقا پر رفتی رو تو بی باش گفتی چه کارگر داشت یعنی به ناز ساختمون شو بیرن نه بیکار بی گلا وقت نشون برندش هر موقع رفتم خبرش دیگه
مشو داخل جماعت رسونه اینو نه قرار بی خوش زنگ بزنه قرار با آمدی صحبت کنه خبرش برون بهش بتایی نکن گمشو داخل توازو آرد نیخوام نه هیچ نه هیچ تخمایی تخماش سنا بابا شو داخل تخمه سنا من بزینه که اصلا بیاش آقا قاشو و گفته این موردی تا تو بخوای تو کنی شوی بون یخ تخمه هم بابا نیست سما ما بعد تخم Marco. Yürü bambucu. Bambucu. Şunu versene. Bir.
بیروش تو گوشتش تو جواب شو که یا خیلی سوش کن نه تاسو خب را بابی شو شو قشنگ چمچمه ای شو بیا چش دمش برو بشور نه کار بیا پودر لکمی گم غذای سخنیتی هم اسم تو دین چش این چی کندی ساعت پودره که ما چه؟ بشو داخل یا حفظن شو داخل شو داخل خب میکنم پیک بیر تندش کن نه سینه ندی حفظن شو داخل پودر بزنی کنی وار سینه چیز کنی؟ خیلی شو من میاس معتبر مثلا خیلی باش داغ سر کن بس همین قدر یا بیشتر بزنمش بس موقع چی شو کنم؟
بیشتر. عاشقی با امیر سته و مرات ما اتفاق بس. نه هیچ اتفاقی نمیاد. آیت جابی رو ما هم بگو خیلی اعصابت خورد. هیچی نبودید فکر کنم با گذشته هست چند سال چقدر دست بشینیم تا ویدو براش نقاب اتفاق اومد اصلا خب ما قرار نی و همزرا ما به خاطرش تیدون ای تصمیم گرفت. ناراحت نبود مثل درستی. اینجا نه سوسه میری برو داخل. Lupa anton. خیلی درا. پوته؟ این وسیله چیه؟ بفرما. چی
چیده؟ شاید گوشینه بگیر. سلام. سلام. خوبی؟ تمام برای کوه دوباره. و من نگفتی برای مزید حرف بزن. من جا مزید حرف رو. آه دوشت سنگ تو. باید صحبت شروع. ای توی شرایط چه تو گفتی اصلا خوشونه چی؟ خود تو گفتیم راضی شی که نه خود پیشنهاد دادیم هر ما کاری چون راضی نبودی. راضی نبی خدا سومه ایرو. خب ایگه او رو خرس شروع. طبقه بالا ایگه من خرس شروع. میای پیش بیرون هم بید برنسه اونو زیده تو. من تا پیل دومونه بود. من ما سنگ پیشی بود. خودی که نه مگوسنده بفروشم ایران دومه. هم به آسر زمینش واس. خب گوسنده تاش خیلی بفروشی با آب پیدو آقا نبریش. خب ما با پیل کارگره لبرمش. همین تا الاشی بیام پیل برم از این تا تو. خب مزید خرج و ساختمون چی طبقه بالا؟ من همین خرسم. در اردنسی و یه اردن داخل. این در ازان. سیمان چردان. مزید الان من روستایی. ای توی چی ببرش گفتم استبیو بیاسن حتی خوش خواست بیای. بعدی مخواه گفتم باز یام با تو صحبتی کنم شاید راضی بود زنی زبی آرامن خانم او بری ای ولی آرام زوری چی گیم قرب بیام زیرو هر توی قانع شو چه نیایی ولی شرایط نه قبول نچ تو شتیگو اصلا نیبود. الان بیان کوه دنیا همین الان 500 مزی خرج دومه. ما کوه بیان 500 مزی. و همین جلش خیلی بفروشی پیش برم مزی و زاید همین جلخ با آوان بونتای دویدو. آوا مریضه با بونشتای دویدو. خدا نمی‌واره می‌طوری ات گفتم مزی هم با این شرایط چی گفتی قبول نیک اگر واقعا ساختمون تخی با خواستش برآورده مزید او روزو میرگی هیچ بتونی خام بیان سون زنده تو میان سر زمینو با الان دیگه خرج شدم خرج می‌خوام مثلا خب مزید هر بار یه خواسته خوا ایشا قبول کنی پیل طبقه بالا بریم اما نامه نویسین سندی نویسین امضا کنیم که هیچ که هیچ طلبی یا بده کوری و هیچ که نه قبول داریم؟ ما مشکل داریم ما پیل نمی‌بینیم. ما هیچ پیلی نمی‌بینیم. خدا نام پیل نروری خدا هم با همیری بوسینه از دیتو زد صبح خود تو 300 روز بیای بالا. من مجبورم چی بیام هم یک کار دارم با این کار تموم کنم کار تموم و بیر رد بده. یا امضا کنم او ساختمون سی خود. ساختمون زای نامش؟ ساختمون از من نام شیرو. ساختمون آخه خرزشه اما بو می الکی بزنش نامزی به بعض اینه 4 روز بیازت میکنه. یه ساختمون زنی نامش به نکنم از این حبسی داشته بود من خلاص هست ولی مسیخ تو رو میخوام ببینم شرایط رو نبینیم میرو اذیتی بود این مکان هیچ دردی نویش آدوان نیکنه جلت بفروش ها آوانا باید دوی دور فیلم از این هم بریش برسه ساختمونت جدا چند پیش فروش اصلا جنانش هم فروشو فیلم از این نیتام برمیش. سود باید تو آوانو بانتایی. آدم مجبوری برای یا کار کنی یا قرض کنی او وری و سرچ بری سفته بری نو هر طوری باید پیلی آقا نبریش ما راسنا نیتام برای بابو پیتی پیل نوری خمه باید تیکن از اون مزیه آران زمی کنه سیسه تو باورنی کنی سیسه بچی کنی می دروتی کنی اما پیل نام برمیش کوه پیل نام برمیش ایا خواهی تو کنیم این زمین الان سندش و نام فروشمش و این روستا رو اصلا اون زمین هنی خوام به این زمین نیتر بفروش سندش و نام فروشمش رو به چی کنی سندش نام نه طوری هم چه تو به چی کنی نیست ایران چین زنو یارم ایسونش داخل این روستا هنی فروشمش به مردم روستا من اگه چیه چی تا زمین مردم بفروشنی فرار کنی دوست خدا با تا آخر عمرت های فرار کنی هم بدزی و دست آرامه بش براش بگم پیچی نامشو برمید بگم آقا مریض خاموش شده دو مده میخوای شما به ساختمون تو برسی بلا نخواهی رو بون بیدیم سرای زنده ای تو رو نخوبه بیا قول که پیله بره مدزی بیا برج برس زنده ای پیل نارم شده بش پیل نارم
الان دقیقا حرف مزید سنه چی خواهی؟ دقیقا حرف مدینه روز اول به تو گو سند زیر نام تو گیبین سند دادیم و نام ایشا قبول نکرد هر بار یه بهونه بودی الان اگه از زمینتونه خیلی آقا خرج شدم بیاین خرج مبین و جبران از زمینتون خب اشتباهش اینه با او ساختمون ایلشی بسر خوش بساخت. خدا ساختمونه و خوش بدله چی بیده دفعه چی فینی چی شاید بزنی از قول قرار خب ما 15 تا باز تش داریم بگه بزن شو پای همو پیلچه هم نیخم بریم شاید هر سیان که داشت صرف آنلاشه بازم با او بدهی واقعا نداریم خیلی خرج شد خود تا بی ما گوین خرج ساختمون چه پیشه برم قبول نکه الان اگه پی ساختمون نخوام تو این زمین به او زمین بیشتر بی خب ولی ارزشش 2 منتره این روز اول خود تو قبول چیم آقا اینطوری هم فی بیچردی الان واقعا اگه پیل میخوایم اگه اگه پیل منه آنه میرزی میرو الان خیلی تو قیسی شاید همون روز اول چی میمه میرو شاید مزیر قول بیچردی نه سنده بزنیم نامش الان دوباره به اونه ده میو اصلا شاید یه نقشه داشته بود مزید الشی نیورس بیایی رو من مزیدش ناسون نقشه چه داره مثلا یه خاصی خب یا سی تا تصمیم گیرو چی بیایی رو حتما یه کاری کرد او دومه ساختمونه یه کاری وش کرده ساختمون سرش اتفاقا طبقه بالاش هست تو نشسته اماره برای سخت بجرم برای همتون دوست مزید هیچ وقت این کار به خاطر ما انجام نیر حتما خوش یه نفعی بره براش بگیم ما پیچی نمیتونیم ایشا خب بذاره خطور میتونید بذار خما هنچه بود پیل نامش بودیم شکر پیل نامش بودیم تو چند شای تایزور کنیم هیچ سنگ دانجور ما همو پیل نیاز دارن خانم و چی روز این زمان رفیقم میسن خمران تیش باید خود پیش قرضی دو خواه آوار باتی دیدم خب دی همه جله دوری سی سنت خب بفروشو بره جلن چندی بره جلن هر سی چی بره یه مقدارش زور کن بقیش هم باشیگان صحبتی کنم باشه سرش بریش جلن هم بفروشم این وسط مزدن هر شردم دوباره نیتارم کار بکنم یعنی راست بوشه من برام بیام میخوام برام کار دارم برام باش صحبت که بگو باید ما پیل نمیدونم میخواد صحبت باش صحبتی کنم ولی اگر اون شو آقا امیر خان رسیسین رو بلای سر تو بردن مقصر خطونیم تو هشدار تو دام همین الان مزید در و در هردین آرامشی کرد اگر بانه ما را شکاف شد چه چیز به دست خود و چی لیوش بگی چه جای کار چی تین و شکایت کنیم خب رانمایش کن صحبت چیرم و هیچ صراحی مستقیم نیست اصلا محل نینه ایگه یه نزدیک یه ماه چی ایشا هم نیست کار حتی و دست من عصبیه میخوام همشی ترسم الان ما وضعیت موتوری نیستی که بخوایم پیل زور کنیستی مزید ایشا البته یه مقدارش زور کیم برینیش بقیش هم باید صحبتی کنم یه طور هشی میخوام برام دومن کار دارم زمان منه بره مش بکنم آقا سر صحبت کن آقا گفت حتی باید تصمیم بگیری آقا میگم تصمیم پیل بگیری ندارم بازم حقش سکن خانم باشی ما اصلا وضعیت موتوری نیست که الان بخوایم و کار مزید بکنیم و بخوایم خواستیش انجام بدیم ملا خون مریضم بابران تی دور خب آقا درسته مریضی الان نیاز به آرامش داری تا الان مریضی درسته؟ خود درست خب من با آرامش داشته بود الان مزی آرامش زن کنی بیازی رو اذیتی بود ناراحتی بود فشارتی های میدونم خب میگم با مزید صحبت کن الان مزیدن کر آمو خمه من و تیگم تا با امیر صحبت کو بگی منی ترون هر روح مزی بیا اذیتون کنه خود الان همو امیر خودش شرایط ندونه مریضی ای کار هستی تو نخوبه خب سکن الان تو هیچی به زنده ما نونی ما برندومه هیچ کاری نیست که بخوایم انجام بدیم میرن گوسنده لزفتی کنی و یه درد میخوره مثلا الان چی بخوام برن آزمایش برن تا دو تا میشه بفروشنیم
ولی دومه ما میشه پروشنی هیچ کاری در نیست بخوای انجام بدی. ره کارجری کنیا دوباره جلوی سونی دوباره همین وضع. این ما 2 سالی نترسیم هیچ کاری کنیم. ولی الان لازم داری که واقعا این شرایط روید خوب. اگر پیل مدینه بی مطمئن بود مدینه اصلا سراغشان نیای. میگم تو باید صحبت کنی. میگم آقا نیتر این شرایط تحمل کنم. من نیترم بیام با میرن زر کنم بگم نیخوام ایر واسم سی چی مزید خواستش برسم. من اصلا هیچ مشکلی نارم چی ایر واسم. من بخاطر خطی کنم. الان جلت ارزشی داره. همو دومنه مزید چی برای همو رو مزید یاد اذیت میکنه. این جل ارزش نار. این ما گم در منبع درآمد مهمیه نمی جلیه. قولتی دان چی گم مزید نیای اصلا مزید یا سر زمینش ایشان رسه ساختمون تو. نیترم ترسم امیر راضی کنم برای دومه بهتره بس نیترم ری امیر سیکنم. حالا خبرین دومه باید صحبت کنیم با مزید. کورون علامتی. همو دومه هونش ساخت. خب نیترم اول کنم برای لوس انجلیا. مزید خود سرما خبی قرار بیبره دور. در به درن هزینه زید و دنبال آره میجاشت. خواست بیا ایرومه وش گفت نه فعلا تا حال خون نیست بره دور. میرم باش و صحبتی کنم. ایا نومی باشه لا وس آرام بده. حالا تا برای دومن من برای دور من عمری یا نه. ولی مطمئن باید امیر کنکتری یه بلای سر تو داره. خود خود باش صحبت کنم وضعیت من ایش کد نونید. الان خم ایرو مریضم. یه دو اتفاقا واسه الان شاب باور کنی که اصلا وام بخندیم. الان مثلا در دین یکی جردانشی بیاره مثلا که مگ دست امیر بود. سی آینده مو. هی دین یکی جردانشی امیر باش عروسی کن. خاصیتی کار کنی. الان تیتی به زنده ما نونی. الان برای جایی که آرامش داشته بود اصلا لازم نیست چی دا بیام زنده اید. اصلا ربطی به آرامش نرار. ربطی به بیماریم نرار. مثلا آینده نیترم به صدارو. یا دو مشکل هستش الان نیا بود چه بگوی. خدا بزرگی نه من شرفنا علم دویداری هم za پیشرفته می بوچه. الان نگفتم چی حرف لبنان فقط گفتم یه بسا باش صحبت که شاید دلش به رم بیای. حالا مزی اصلا به دست من شاکی و دست شافی نکنم شاکی. و میگه تو بچه‌ای در الان چند ماه یا چند وقتی که هی رویه چیزی تی کار من انجام بدی. ها حق داره. الان به تابرای دو منتش امیر خرم. یه خود رو در رو باید صحبت کن امن باور نوری شرایط وش بگو شا هفته نه بهتر بفهم خب باش تامو در بزنم منتظر لام بیان دومه مزید بگانت تو خود باش صحبت کن امیر آخه دی بینی اصلا دی چیزش مهم نیست حتی اگه ساختمون از نام و نافشیر من الان ناراحتم نمیتونم این شرایط باش بگم تصمیم بگیرم هم بعضیشان دیران چون ما تو گفتم و یعنی الان مزی و آرامشی رو بیرن ما قانه شما چه واسه بدم این خان چه بلای سختی کول من ایر گفتم که مریض بیدن از اون رد دویده با منتظرتون تا بیاد خبری نیست الان اومره ترسان جله هم بیار امیران و درم باید زیر چند دقیقه منتظر شست یا ساختمون سری زنه یه روه لاتی از زنگی بش بزن نامه دیرو بخوام برم زنگ ایزران کیام تا من دقیقه برم و الی بگم بیا ویدیو بیارم خب نیترم در الان دستون خیلی درد کرد الان ده بیایی خب باش تا من دقیقه بش بگم
الله اما سلام امید گفتی کارم داری من رفتم با اینو صحبت کردم شرایط رو شو گفتم گفتم آقا من دیگه من خرج کردم میرو فیلم بیام بیرون و جنس ساختمون تو امیر دیگه من پیل نارم امیر چند تا جله هم بفروشن شو آوانه برو دویدو آقاتش نه اگه مریضی داره هم اینو باید چرای بوزی کنی علاقه شما با صحبت کنه الان پیل نیاز دارم پیل نیاز چی پیل کنه بگیم تا هم ساخت تو می ساختمون ساخت ما هزینه چه نداریم 500 600 میلیون هزینه چه خب 15 تا و گذاری ما تایتونه همون بعد گفتی ایشان 300 تا گنز من فرستین راه سردشت هر موبی گنجه موبی یعنی 100 تاش بیشتر نوید 100 تا خودش ره و تو گون یارشون قول نور قولدار نور الان ما 500 600 میلیون بگذارم خب من ایمان گفت 15 تا بسته 15 تا بس هم یارم میدم نه خب 15 تا در هر 15 تا چندی 15 تا هستی 50 میلیون نهایتا زور بزن 100 میلیون 500 میلیون داشت خیلی سرش نکن ما الان شاید ما به این تو رفتی نه شاید نباشیم بعد گفتم روز زمینیم با تو صحبت کردم همش گفتم گرم مزی الان در به در هودین آرامل خانی کرده ما قانشون گفتم میو الان راه دویدور چه نمره من حلی نستم من الان مریض بیام سازم بود مطلبی اون چیز خانم چیز نه تا همون روز ما گفت که اصلا زمین چی نیست بیان سر ساختمون تو تمام بیان سر زمین الان بی داخل مرز امضا کنی نمی من الان مو رو اعصابم خورد من سرم درد بشه و روی حرفی سرم میخوام امیره گول بزنم بخاطر تو من الان دیگه پشیمون رو بیام میخوام همیشه ساختمون باشه تا حتما یه نقشه ای داری تو الکی نیگذاری ولی امیر راضی با بی ایگو مزی بیان ساختمون زنا و نامه ولی این وسط آوانی الان امیر ناراحته فقط بخاطر میگه کار کنم چون آروم من نیستم همچین شرایطی بگم تصمیم بگیرم من الان 600 میلیون پیلی خواهم خب تا شما برگردی میگیم تازه 500 میلیون الان 600 میلیون 15 تا او 15 تا بذار چه بری 500 تا دن پیلی اگر راضیه آقا خانواده چی بگه من دفتر خونه نوبت بزنه بیاین تا درستش کنم اگر راضی نیستید ما گفت پیل نداریم ما نه نه پیل نداریم من مثل نه به کارشان تو زنده من نابود چه 2 سال نیم علیه شلاف شدی مثلا دیسی با امیر رفت عروسی کردی نه تو قول داری اجل اصلا اینو چطوری جلو که چی مریضم نه مریضیش بچنا اگه عجلش بفروش نه نصف من میام در من شو تو برام چه مریضم قول داری نصف تا زور که بقیش تا چه دارم سی بره اصلا قول داری مثلا نه سعی کن مدی تو مخواستین یک قرارداد انجام بدی اینا بره موت بی الان قول نکرد تو ببرسه اون زده تی ما همین ده پیلسونه چی ما هزینه کردم بالای رو میجردی سیرام ستونه کارجا آوردم کار کردن سیمانی سیرام شنی سیرام اصلا شما مردی ما یا اشتباه کرد آقا این زمین ما که اینا خاطری کردم تعطیل آوردم بعد گفتم وای 500 مترش مال منه و 500 متر ما شما شما همین دست نسته چه این بیرون شما این چیز ساختی الان هزینه هیچ هزینه هیچ اینا به حساب اون زنده بود پیلسی نه نه با یه مقدار حداقل 70 درصدش بینم 30 درصدش یه تشی بین سی داد لازم دیگه مثلا یه گوش مریض بودی البته باید مدارچه تبینم چه من راسو داد راستی تی دویدو رو الان بحث اون تی دویدو نیست چقدر کنم می ایگم پیل نرو چی بگیم تو نه خب چه کنم چی نوری خود نبایی ستونه برداشتی من 10 بار 20 بار من این خانم چیده فرستام تی تو گفتم بیاین زمین رو تعمیر بین هر تعمیر بین الان روزگارتون نبی چون ستونه بالا نبی اجازه ما انجام ده کارشه خود با اجازه چه ربطی داره فهمت زمین بالا دانش اومد از رو گفتم تو شما قویدار رو بگین که آقا برا درست کن الان خیلی یه ضربه ویدیو تو من جفته من نبی ویدیو جفته بس خود تو مینه درست شد باش طور نیست تو اسی ما خرج دومه کردیم گوی پیچه برمو محله نه گفتی نه نیرمه 500 به زمین اضافه دامت بالا زمین داره چه ارزشی داره ارزش داره بیشتر متراژش بیشتره ولی هیچ ارزشی داره 500 به زمین اضافه دامت تو بخاطر هم میدم امیر خلام قبول چه سند بزنه نامت یا که ساش دوری به تو سند بزنه ایگام امیر ناراحت خود دیدی اصلا حالت تو بیا سند بزنی باشه من 200 میلیون پول تو فریم پیکات تازه گاهی میخوام زمین سیرن میخوام ساختمون تا هرچی به نفع خود بگو انجام بدی تو باید کار کنی مثلا تو تلفن الان پیل دور بیام آقا مشکل نداره پیل برامو
نصف نقب و نصف تک دوری بری؟ خب 50 تومن چک خانومشی قرار بید ما وردارش با همون 15 تا. با هم 15 که نه اینه بود اصلا 200 میلیون زور بوده 200 میلیون خب یعنی 500 تومن خرج من است برای حساب که الان میجای دونه خراتمه شن سیما کارگر فقط دست بزنی گوبی 100 میلیون این ما خب مصر تونه ورداشتیم فقط تونه شه ورداشتیم تونه من نباید میجای بومینش ایتونی ما بیشتر یه تومن خرج دومه چردیم چی بعد باید 500 تومن خواهد یعنی نصف بعد نخواستیم سیم دیتشون هم ساختیم اما الان خیلی تکو این چه حرفی نراست تو الان تو یه سنه مالا بداشت شد میگم امیر الان ناراحت همه شرایطی نیست چه قشنگ هست حالا حتی بشین باید صحبت کن شاید واقعا ناراحت شاید راضی چیز زمین رو بزنه نامد شاید او رو راحت کرد بخواه اصلا وشکون بیه میره زنده ایمونه ولی الان چی بینایتونه نیخوام الا چی سرمایش و دست بر زنده شه خراب او رو چند بود هر رو ایمه بیار اومدی بر آرامه خانه برای خود تو بیشتر زیتی بود بیای 600 میلیون پی برمو اصلا کار تا نه اصلا تو زنده ای کنی خودت بیا پی کارجهل بره 200 پی من ما بیا کارجهل همین پی کارجهل نه کارجهل همین دومونه درست شده با همینو قرارداد بس خواستن اینتونه درست خب میگم ساعتش وقت تو گذشت کنو الباقیش بود 500 میلیون 500 میلیون پی برمو لو 100 میلیون تو گذشت کنو خود تو بریم پی کارجهل تو بی خب ما بعدش تو ساختمون درست کنیم خب نه اونو بعدش تو ساختمون درست کنم نه رابطی نار برای کار که ساختمون درست کن خب این ما الان تنها کارش انجام میدید درآمد مهمی گوسنده هم فروش نیه هیچ کاری نمیتونی انجام آه شو بی با خیلی سکنی تصمیم تا بیشی آخه برای با امیش صحبت کنیم شرایطی ما نباید کن قول نکنم الان شرایط داشتی گم چون مزیدی حرف لازم نگید شاید هم قول نکنیم من نهایتاً بترا مورد تدبیرم شاید رو درو مورد تدبیرم بعد با همه خانی هم رو هر تیمون دو که خراب شد نمو زمین تموم سلام از این هم بدت تعلق نگیر ایران دیدم بیا واسه بعد آوارو باش بگو تو مزیگو نصفش از اقل 70 درصدش برام 30 درصد چی نه الان 70 درصدش نارم 50 درصدش بنوی 50 درصد چی برسی دماغی اون 15 گوسنده هم ایدم تو سی کارجهل تو چی خان گذاشت تو کنم برس زنده ای تو 15 تا هم تو سی کارجهل تو برای تو کارجهل تو میخواید تو حرف بزن چه رنگ میکنی به ما حالا تو نیست این پناه نیم ما چی تولیوبی نیم تصمیم تا یه ریخ خراش ایدی به این خانم رضایی میخوام برم سلام باش تو برو خدا دیری الان خوش شما شرایط بدتر رو بینه با تو صحبتی کنم بگوی نخواه خشه بینم خود دیدی توی چه؟ الان از 600 میلیون ساعت مده از سرش خنی بود الان و چیلی من بو هر دفعه حرفی بزنم خب میل چش آقا اگه دل میخواه اصلا عشق بتید یت منش کن اما خنی تمام بگو آقا اگه خرس چیردم باش مدا با امیر صحبت دیگه وسط خطوی ازیتی بود دیگه ساعت خطوی ازیتی حالا خیلی برای کار زنده اید براستا تا من باید برام شو با امیرم صحبت کن خیلی بخشی خدا الی کشنه بیام برد برا برا نکید